من جسم رو مکمل میکنم و یک چیز میشم و یک چیز در نظر میگیرم یک چیز میشه یعنی جسم از من خواسته شده که خود میشه بررسی کردم بسیار به راحتی من اینجا قطعات کوچک به نظر میگیرم یک قطعه کوچک استوانه های کوچک تقسیم میشه به نظر میگیرم این یک استوانه کوچک یک تا استوانه کوچک در داخل از این حرکت داره یک در داخل از این بشه یک استوانه است و داخل از این دینی محدوده یک تا استوانه کوچک بشه دقت کردید دقیقاً چیزی که در شکل اگزمپل 5 تا در فیگر نوز میبینید در فیگر نوز شما رو دقت میکنید یک استوانه است که مابینش خالی است یک استوانه میان خالی است مشکل نداریم بسیار راحتی زخامت تشخیص میدیم زخامت ما دی ایکس به خاطر که موازی با محور ایکس زخامت ما دی ایکس حکمش وقتی که من نظر میگیرم اینجا کار میکنم میگم حکم یک مساحت قاعده ضرب دی ایکس سرحدات مؤثر تا بچند ما در نظر میگیریم از صفر تا سعی کنید اینجا تابع ما متحول ایکس سرحدات داریم محور ایکس اصل تابع ما میگیریم اصل تابع از چند تا بچند از یک تا صفر تا یک از صفر تا یک این هم حکم عمومی ده برنامه مهمترین قسمت تشخیص مساحت قاعده ما مساحت قاعده در نظر میگیریم ما میگیم که مساحت قاعده A مساوی است پای شعاع خارجی مربع منفی شعاع داخلی مربع شعاع خارجی منفی شعاع داخلی شما دو چیز باید تشخیص بدید شعاع خارجی رو باید تشخیص بدید شعاع داخلی شعاع خارجی آن اوت شاگردا شما وقتی در نظر میگیرید شعاع خارجی فاصله تابع خارجی تا به محور دوران اینی فاصله برای من در نظر میگیرید اینی فاصله از اینجا تا به محور دوران اینی فاصله اینی شعاع خارجی است آر اوت شعاع خارجی است آر اوت وقتی شعاع داخلی میگیم فاصله تابع نزدیک به محور دوران اینی تابع است اینی فاصله آر ان شما میکنید که هرگاه یک منحنی داشته باشید یک تا منحنی داشته باشید این یک تا منحنی است مستقیم محور x و محور y اینی منحنی رو فرض میکنیم به این شکل یک نقطه که اینجا انتخاب کنید یک نقطه این فاصله را شما در نظر میگیرید در حقیقت قیمت تابع است قیمت y اگر این فاصله در نظر میگیرید قیمت چی میشه قیمت x میشه خب من این فاصله y یکی من این فاصله در نظر میگیرم این فاصله فرض میکنم b y مساوی 5 در مجموع کل فاصله 5 این فاصله y وقتی من میخوام این فاصله وسط از این پیدا کنم کل فاصله منفی این فاصله 5 منفی y این کار من اینجا انجام میدم شما اشتباه نکنید این فاصله قیمت تابع است در این تابع پایانی y باطن این y تابع اینی y باطن اینی y باطن اینی قیمت را که شما میبینید در اینجا اینی قیمت را که میبینید اینی تابع اینی قیمت باز چی است؟ قیمت تابع بالایی است اینی مفهومه اما تو y تابع ما میخوایم اینی فاصله را دست بیارم میگیم کل فاصله 5 واحد منفی این فاصله چیست؟ y باطن تابع باطن رو میفهمم که مقدار چیست؟ x مربع 5 منفی x مربع بله؟ دو منفی x مربع وقتی که من این فاصله رو میخوایم تشخیص بدم کل فاصله 2 منفی اینی فاصله y تابع بالایی است میگیم مساوی است و r n مساوی است 2 منفی y تابع x منفی x آماده میتونم پس از نفهمیده باشه تشخیص شعاع خارجی
فاصله تابع بیرونی نظر به محور دوران وای باطن شعاع داخلی رو وقتی که به نظر میگیریم فاصله تابع داخلی نظر به محور دوران اینی آر ان است. آر ان وقتی تشخیص میدیم اینی فاصله وای تابع کل فاصله منفی فاصله این منفی x مد نظر میگیریم. ما وقتی که محاسبه میکنیم مساحت ما ایریا رو مساوی است به پای آر اوت ما است 2 منفی x مربع کل مربع منفی آر ان ما است 2 منفی x کل مربع به شکل مد نظر میگیریم. میایم در رابطه خود وضع میکنیم میگم والیوم ما مساوی است انتگرال 0 تا 1 این مساحت شما انکشاف میدید وقتی که انکشاف میدید میشه 4 حد اولی زیر که انکشاف میدید میشه 4 منفی منفی 4 x مربع مثبت x مربع 4 منفی ضرب میشه انکشاف میشه با ضرب میشه در نهایت منفی 2 منفی 4 مثبت 4x منفی x مربع dx سرحدات از صفر تا یک پولینومیال فانکشن از شما خواسته شده که انتگرالش محاسبه بکنیم بسیار براحتی میتونید محاسبه بکنید در نهایت بودتون به اسم مقدار آخریش 8 بر 8 پای بر 15 بسیار براحتی میتونیم که حجم یک جسم نامنظم حساب کنیم. صحیح کنید فقط بکنید من زمانی که میگم این مساحت مهمترین قسمت کار ما تشخیص مساحت قاعده است. این مساحت رو تشخیص میده شعاع خارجی و شعاع داخلی. در مثال ششم تا وقتی شما میبینید در مثال ششم ببینید ما فقط شکلش رو ببینید پیشتون شکلش استرپ را که شما جدا می‌کنید در مثال عین تابعی برقرار شد عین تابعی مشخص شد از من خواسته شده که اطراف خط x مساوی بر منفی 1 دارم اطراف خط x مساوی بر منفی 1 مشکل ندارم من در نظر میگیرم تابعی بودم ما یک چیز داریم برای من گفته شده که سطحی که بین این تابع قرار دارد y مساوی به x و y مساوی به x مربع در کدام انترول دقت بکنید معمولا انتروالی که بر شما مشخص میشه انتروال در این محور x میباشه قیمت‌های x میباشه. خب کار بر ما گفته شده که اطراف کدام محور دوران میکنه؟ اطراف محور x مساوی به منفی 1 اطراف اینی دوران یک محور عمومی و میام در نظر میگیرم گراف از این اول رسم میکنم مستوی کارتیزنی است محور x است و محور y است. من وقتی که تابع خود رسم میکنم گرافش رو بشه گراف تابع گراف این تابع ما این y مساوی به x y مساوی است به x این هم y مساوی به x مربع است y مساوی است به x مربع y مساوی است به x مربع اطراف خط x مساوی به منفی 1 دوران میکنه این x مساوی به منفی 1 اینی منفی 1 اطراف اینی دوران میکنه محور دوران x مساوی به منفی اطراف از این دوران میکنه هرگاه دوران میکنه یک جسم مشابه به این تشکیل میشه مستوی کارتیزنی است محور x و محور y جسم خودت به نظر میگیره متشکل جسم است میشه اطراف x مساوی به منفی 1 دوران میکنه x مساوی به منفی 1 x مساوی به منفی 1 که دوران کرد یعنی چی به اندازه یک واحد اینجا فاصله داره این چیز یک واحد اینجا دقیقاً به اینجا در نقطه منفی 2 اینجا این جسم ما به این شکل میشه شما وقتی به نظر میگید که یک چیز دارید به کنار از اون شما یک چیز دارید بشه وقتی به نظر میگید یک چیز میشه تقریبا گراف این را ما مکمل میکنیم به شکل میشه یک چیز
یک چیز تقریبا مشابه به این. از ما خواسته میشه که حجم نویسیم و محاسبه بکنیم. کار اول تشخیص یک قطعه. تشخیص یک قطعه. قطعه به خاطر این تشخیص میدم که بفهمم استوانه است. بعضا استوانه نمیباشه. مثال بعدی رو میبینید. منشور میباشه. ما یک قطعه را تشخیص میدم به این شکل یک تا استوانه را تشکیل میدم میشه. یک استوانه را تشکیل میدم میشه. شد استوانه. در داخل از این یک استوانه را تشکیل میدم. در داخل از این. این یک چیزه. در مابین از یک خالیگاه ما داریم. یک قسمت خالی داریم. میانتهی میشه. این یک چیزه. خب از ما خواسته شده که حجم از این محاسبه بکنم. میگم ضخامت از این dx نظر به محور موازی به محور y از dy با مساحت قاعده. وقتی من در نظر میگیرم میگم که a dy انتگرال از کدام نقطه یک چیزی که هست اینجا متحول y یک خوبی که ایجابی داره انترال در این محور x و انترال در این محور y هر دوش چی هستن؟ مساوی است. اینجا اگر این قیمت‌های x هست اگر قیمت‌های y هم ببین از چند تا به چند می‌باشه؟ 0 تا 1 از 0 تا 1 ما می‌تونیم حجم از این محاسبه دریافت مساحت میگه مساحت مساوی است با پای شعاع خارجی مرتب منفی شعاع داخلی مرتب. شعاع خارجی فاصله تابع خارجی تا به محور دوران. محور دوران نیست. این محور دوران. ما که در نظر میگیره اینی فاصله. اینی شعاع خارجی است. آر اوت. شعاع داخلی را وقتی که در نظر میگیریم فاصله تابع داخلی نظر به محور دوران. اینی آر ان است. شما وقتی که یک تابع داشته باشید مستوی کارتیزیانی باشد محور x و محور y. هدف ما تعیین فاصله است. این تابع است. y مساوی به x مربع. اگر یک نقطه را در این انتخاب بکنیم فاصله تا به محور y این فاصله در حقیقت قیمت x دیتا. اگر خواسته باشید فاصله من میگم فاصله یک نقطه را تعیین تا به محور y. اگر خواسته باشید ادامه بدم فرضاً تا به این نقطه تعیین بکنم تا به x مساوی به منفی فاصله تابع را تا به اینجا اینه اندازش x میشه چقدر دیگه اضافه میشه؟ به اندازه‌ای که دیگه اضافه میشه. فاصله عمومی تابع نظر به این محور. نظر به محور x مساوی به منفی 1. میگم این به اندازه 1 واحد اضافه میشه. در مجموع چند بشه؟ x جمع آماده دانستم. شما وقتی میگید r اوت به دست بیارید. این r اوت داد اینی اندازش به اندازه 1. اینی اندازش شما وقتی در نظر میگیرید قیمت x در تابع بیرونی. x در تابع رایت طرف راست. من وقتی r اوت در نظر میگیرم مساوی است 1 جمع این چیز. 1 جمع x در تابع راست. قیمت x در تابع راست وقتی که به دست میاریم 1 جمع چی میباشه؟ جذر بود. حالا میتونم اینی x 1 جمع جذر بود. خب وقتی ما میخوایم اینی فاصله رو تعیین بکنم اینی فاصله من میفهمم. اینی اندازش 1 اینی فاصله. قیمت x در کدام تابع؟ تابع طرف چپ x لفت. r n وقتی که من در نظر میگیرم r n مساوی است 1 جمع این چیز 1 جمع قیمت x در تابع لفت طرف چپ. شما وقتی که در نظر r n 1 جمع قیمت x در تابع طرف چپ قیمت x در تابع طرف چپ چند است؟ y اردوش با هم دیگر برابر است. من اینجا وضع میکنم ایریا رو مساوی است پای r اوت مربع 1 جمع جذر y کل مربع منفی r n و 1 جمع y کل مربع بشه. شما ادامه کجا وضع میکنید؟ انتگرال محاسبه میکنید.